این چیزی که تو داری میگی اصلا نظر علمی اتفاق نمیفته. فقط می‌خواستی ما رو ضایع کنی دیگه. تو که بلدی خودت هم بشین یاد بده. پس دوستان من چطوری؟ من حامد رجبی ام. امروز قراره یاد بگیریم که چطور میتونین کارت مخاطب رو روی کاغذ سفید ظاهر بکنین. خیلی ویژواله، هیچ وسیله خاصی نمیخوادش و فوق العاده چشمگیر و چشای مخاطب از حلقه میزنه بیرون. نمونه ایراشو ببینید. من یه برگه پیش‌بینی دارم اینجا، متفاوت یعنی هیچی روش نیست. خدا قسم می‌خورم ولی چیه؟ خب از بین این کارتا یه دونه کارت انتخاب کن. همین مطمئنی برش دار؟ خب دیدی؟ خب باشه خطتو بذار اینجا. یادته قبل از اینکه شروع بکنیم من بهت گفته بودم یه برگه پیش‌بینی رو داشته بودیم اینجا. کارتی که انتخاب کردیم چی بود؟ آس خش. اگه الان من یه باز بکنم و اون کاغذ سفیدی که دیده روش نمیشه باشه آس خش من یه باز کاغذ سفید. اگه من این رو با حرارت این که بگیرم یه چیزی داره نمایه میشه روی کارت واسه بریم بهتون یاد بدم. خب بچه‌ها برای انجام دادن این کار شما باید از یک فورس استفاده بکنید. من اصولا خودم دوست دارم از کلاسیک فورس استفاده میکنم که یک کارتی رو به مخاطبمون تحمیل میکنیم که اون کارت رو انتخاب کنه. تو این کیس مثلا دقیقش رو انتخاب کردیم ما که مخاطب سراغ دقیقش میره. اما اگر که میخواین یه فورس بلد نیستیم و میخواین یاد بگیرین، یه تگ این بالا براتون گذاشتم، یه فورس فوق العاده است، میتونید از این استفاده بکنید. اول این تگ رو ببینید، بعد برگردیم که ادامه آموزش رو با ما همراه باشیم و ببینیم که چطور میتونیم این کار رو بکنید. و اینجا میایین یک کارت رو به مخاطبتون فورس میکنید. اون کارتی که قراره که روی اون کاغذ ظاهر بشه رو به مخاطبتون فورس میکنید و بهش مخاطب حالا مثلا دقیقش رو انتخاب میکنه و شما نمیبینینش، میگید که خب دیدی. اینجا دو تا کار میتونید انجام بدید. یا میتونید کارت مخاطب رو در نهایت براش مثلا ظاهر بکنید، بگین کارت اینه و این پیش بینی منه که این شکلی ظاهر میشه. اما من دوست دارم که این کار رو نکنم. من دوست دارم مخاطب تا انتها فکر کنه که من کارتش رو نمیدونم و این اتفاق یه اتفاق هیجان انگیزی که توی این کاغذه میفته و مخاطبم میگم خب اوکی کارتتو بذار بین دست کار، شروع کن بر زدن، هر چقدر که دوست داشتی کارتشو گم میکنی و اصلا اهمیت دیگه نداره. این کارت واسه من میذارم کنار و کاغذشو برمیدارم و روی وارمر میگیرم و کارت ظاهر میشه و اینجوری خیلی به نظر من هیجان انگیزتره و مورد پسند قرار میگیره. حالا بریم بهتون یاد بدم که چطور میتونید این کار رو اصلا انجام بدید. یه چیزی رو همینجا بهت بگم، اگه تا اینجا از ویدیو خوشت اومده حتما ویدیو رو لایک بکن و اگر که از کارهای ذهن‌خوانی خوشت بیاد و دوست داری واقعا بتونی ذهن یه نفر رو بخونی، یه تگ این بالا هستش، میتونی روش کلیک بکنی بعد از دیدن این آموزش و از اون آموزش هم لذت ببری. خب بچه‌ها برای انجام دادن این کار تنها وسیله‌ای که احتیاج دارین یه وارمر، یه گوش پاک‌کن، چاقو رو برای آوردم که لیمو رو بتونم توش بزنم، این احتیاج نیسته، کاغذ و یه دونه لیموه. سعی کنید که لیمو ترش باشه چون اسیدش بیشتره. خب میریم چیکار می‌کنیم؟ اولین قدمی که باید برمی‌دارید شما اینه که لیمو رو نصف می‌کنید و وسطش رو یه چند تا رده میندازید رو کاغذتون. کارتی که میخواین فورس کنین رو با این گوش پاک‌کن میکشین. با چیزای دیگه هم میتونین بکشین ولی گوش پاک‌کن چون پنبه سفتیه و راحت‌تر میتونین نقاشی کنین، طرحتون تمیزتر در میاده. فرض مثال بگیم مثلا من همون کارتی که تو ویدیو دیدین یعنی آس خشت رو انتخاب میکنم میکشم. سعی کنین که بچه‌ها این کار رو وقتی که دارین انجام میدین کارتون رو تمیز انجام بدین، طرحتون رو تمیز بکشین، یه چیز خوشگل در بیادش که وقتی که در نهایت دارین اجراش میکنین خوشگل در بیادش و مخاطب بیشتر هیجان زده میشه. خب ما الان این
کشیدین و سعی کنید تمیز کار کنید. اینو میتونید جلوی باد پنکه بگیرین، جلوی باد کولر بگیرین که خشک بشه و وقتی که خشک بشه روش بشینه دیگه میتونید انجامش بدین. فقط یه نکته رو بچه‌ها بهتون بگم، از هر طرف که لیمو رو کشیدین روی کاغذ، یعنی اگه از این سمت داشتین کشیدین به همین سمت هم تا کنید و باید پشت اینجا رو روی آتیش بگیرین، یعنی خود این رو نباید بگیرین. موقع این کار نکنید چون ترش اون طرف ممکنه در نیاد یا اونجوری که دوست دارین در نیاد، اما اگه از پشت بگیرین کاملا انجام میشه. و برای اینکه این کار اینو یادتون نره میتونین که این رو به همون سمت تا بزنیم به سمت داخلش که وقتی که باز میکنیم کاملا مشخص باشه. و یه نکته دیگه، وقتی که خواستین کاغذتون رو نشون بدین، کاری که میکنین میگین که من اینجا یه کاغذ سفید دارم روش چیزی نیست فعلا کاری نداریم بهش، میزنیم من راحتی، یعنی یه دور کوچیک میزنین و نشون میدین که واقعا خالیه. چرا؟ چون که مثلا این یه ذره که این تره لیمو روش رد انداخته زیاد مشخص نشه. و وارمرتون رو اول اجراتون روشن بکنین، یعنی حالا اگر که وارمر نبود میتونین از فندک یا کبریت هم استفاده کنین، اصلا نگران نباشید. این وارمر هم من اینجا گذاشتم فقط به خاطر اینکه دست به فندک نشم، و میتونیم با فندک هم انجامش بدیم. وقتی که کاغذ رو باز کردیم، حالت روتین به اینجا که رسیدین، حالا فندک رو میدین دست مخاطبتون. حالا من اینجا از وارمر استفاده میکنم و شروع کنیم که این رو آروم روی اون جاهایی که هستش و لیموتون هستش شروع کنیم حرکت دادن، و وقتی که جاهایش رو دیدین که داره ظاهر میشه سریع از اون تیکه رد بکنین، چون که ممکنه که کاغذتون رو سوراخ بکنه. و کاری که میکنین اینه که اول خال رو نشون میدین و به این شکل نشون میدین که کارتتون این بوده. و اینجا واقعا مغز مخاطب سوت میکشه و فوق‌العاده صحنه عجیبیه که روی کاغذی کارتش ظاهر شده، به خاطر اینکه گفتم پشتش نگیریم، به خاطر اینا، چون طرحش درست در نمیادش. و وقتی که نشونش میدیم این صحنه رو، اصلا براش به نظر من قابل باور نیستش که چجوری میشه یه همچین اتفاقی بیفته و واقعا حس یک شعبده خوب رو میچشه. خب بچه‌ها، امیدوارم که از این ویدیو خوشتون اومده باشه. اگر که اینطوره حتما ویدیو رو لایک بکنید و نظرتون رو برام بنویسید. راجع به آموزش‌های بعدی 2 تا ویدیو هم الان دادتون رو صفحه داده نمایش داده میشه که میتونید روشون کلیک کنید و از آموزش‌های دیگه لذت ببرید. مرسی.